اما برخی دوستان پرسش های مطرح میکنن که من قادر به پاسخگویی به اونها به دلایل مختلفی نیستم. از جمله مثلا در زیر همین ویدئویی که دفعه قبل منتشر کردم دوستی نوشته بودن که یک ویدئو در ارتباط با عرفان مولانا و مولانا و این چیزها تهیه بکنید. من اگرچه مطالب بسیار کوتاهی در ارتباط با عرفان و مولانا و اینا نظراتم در کانال تلگرام و یا بخش نوشته های وبسایت نوشتم، خیلی کوتاه مختصر مفید، ولی این دوست عزیز و دوستان مشابه که پرسش های مطرح میکنن در حوزه مطالب اعتقادی، باوری، ایمانی، فلسفی، مذهبی یا این تشکیلات، اینها میخوام توجهشون رو به یک نکته مهم جلب بکنم و اون اینه که بین دنیای علم و دنیای باورها و اعتقادات تفاوت بسیار بسیار زیادی وجود داره و این دوتا دنیا در واقع اصلا مثل هم نیستن. در دنیای باورها ما با استدلال وارد این دنیا نشدیم که بخوایم با استدلال از این دنیا خارج بشیم یا تغییری درش ایجاد بکنیم. ما وقتی که به دنیا میایم یک سری چیزها به صورت ژنتیکی و یک سری چیزها به صورت قراردادی به ما الساق میشه. مطالب ژنتیکی، رنگ پوست و چشم و نمیدونم و مسائل اینجوری که دیگه خب کاملا مشخصه. من زبان فارسی رو به عنوان زبان مادری و زبانی که باش فکر میکنم انتخاب نکردم. این زبانی است که در واقع به من تحمیل شده و البته ناراضی هم نیستم، بسیار زبان خوبی است و تمام تلاشم هم میکنم که حفظش بکنم. میبینید تمام تلاشم اینه که واژه‌های بیگانه استفاده نکنم. یا هر چقدر خدمت شما خیلی مطالب دیگه، مطالب اعتقادی، نمیدونم دین، مذهب، عرشبت، خیلی چیزهای دیگه، اینها رو ما انتخاب نکردیم. اینها چیزهایی است که وقتی که به دنیا میایم اینها رو در شناسنامه ما درج میکنن و یا در ذهن ما و تحویل ما میدن و بسیاریشون رو ما یا قادر نیستیم تغییر بدیم یا جرأت نداریم تغییر بدیم یا اصلا نمیخوایم تغییر بدیم. به هر صورت شرایط مختلفی داریم. بنابراین مطالب اعتقادی و باوری اینها با استدلال نمیان در ذهن ما جا بگیرن که حالا ما بخوایم با استدلال درشون تغییر یا تشکیلات ایجاد بکنیم. به ما نمیگن که تو بیا حالا فعلا راجع به این قضیه اصلا صحبت نکن، اعتقادی نداشته باش، صبر کن وقتی بزرگ شدی ببین، حالا مطالعه کن، کتاب بخون، این بر اون بر اون بر ببین چی رو میخوای انتخاب بکنی. نه، چنین چیزی نیست. از همون اول که به دنیا میایم به ما میگن که حقیقت اینه و جز این نیست. به همین دلیلی که من و شما که الان اینجا داریم با زبان فارسی با هم صحبت میکنیم و راجع به این مسائل، اگر در هندوستان به دنیا آمده بودیم الان با یک زبان هندی صحبت میکردیم و احتمالاً باورها و اعتقاداتمون، فرسنگها با چیزی که الان داریم متفاوت بود. اگر در جنگل‌های آمازون به دنیا آمده بودیم یک شخص دیگه بودیم و یک خصوصیات دیگه با یک باورهای دیگه. در چین به همین شکل. پس این از این. دوم اینه که خود استدلال هم در دنیای علم و در دنیای باورها و دنیای غیر علم متفاوته. یعنی چی؟ یعنی که در دنیای علم استدلال مجموعه ادله است که بر مبنای یک سری تجارب، آزمایشات ما میتونیم خودمون رو نسبت به یک مسئله قانع بکنیم و بعد با توجه به همین ادله و استدلال و آزمایشات قادر خواهیم بود که دیگران رو هم قانع بکنیم نسبت به نظر خودمون. مثلا نیوتن نسبت به گرانش، جاذبه، به دلیل آزمایشاتی که انجام داد تونست خودش رو قانع بکنه که داستان جاذبه چی هست. خب اما چون مسئله علمی بود تونست که در حوزه علم و با همین استدلال‌های علمی و آزمایشات
همه دیگران رو هم قانع بکنه، یعنی هر کسی که همون آزمایش های نیوتن رو تکرار بکنه و همون استدلال رو دنبال بکنه به همون نتایج میرسه و بنابراین جنگ و دعوایی هم نیست، همه میپذیرن. پس بنابراین استدلال هایی که در دنیای علم مطرح میشه استدلال هایی است که بر مبنای یک سری آزمایش و تجربه و تحقیق شخص هم خودش قانع میشه و هم قادر با این استدلال دیگران قانع کنه و به همین نتیجه برسونه. اما استدلال هایی که در دنیای خارج از علم، یعنی دنیای باورها و اعتقادات صورت میگیره، استدلال هایی است که شخص با اونها خودش رو به اون باور میرسونه و خودش قبول میکنه، اما با این استدلال ها قادر نیست که دیگری رو تحت تاثیر قرار بده و باور خودش رو به دیگری هم اثبات بکنه. دلیلش هم همه این باورهای فلسفی و دینی و اعتقادی و مذهبی و چیزهای مختلفه که میبینید که پیروانشون هیچ کدوم نمیتونن با استدلال هایی که خودشون باور دارن و خودشون قانع شدن طرف مقابل رو هم قانع بکنن. به همین دلیله که این همه اختلاف وحشتناک بین شما باورها و ادیان و مذاهب مختلف میبینید. چرا؟ چون نتونستن همدیگر رو قانع بکنن و میدونید که بیشترین جنگ ها و جنایات تاریخ بشر هم به دلیل درگیری همین افراد پیش اومده، چون نتونستن همدیگر رو با استدلال هایی که فکر میکنن استدلال طرف مقابل رو قانع بکنن. در حالی که شما بین دانشمندا بر سر اینکه بی مساویس با آی ضرب در آد یا مثلا اف مساویس با ام به علاوه اف مساویس با ام آ یا مثلا در مثلث قائم الزاویه مربع وتر برابر مجموع مربعات دو ضلع دیگر، این جنگ و دعوایی نمی‌بینید. هیچ دو تا ریاضیدانی سر این قضایا با هم به جنگ و دعوا نمی‌پردازن. چرا؟ چون استدلال داستان خودش داره. استدلالی که شما در مورد قواعد مثلث قائم الزاویه می‌کنید هر شخصی می‌تونه تجربه بکنه، همونجور که شما قانع می‌شید اون هم قانع میشه. یا در مقابل مثلا فرض کنید قوانین فیزیکی V مساویس با I ضرب در A، F مساویس با M ضرب در A. پس بنابراین این دو تا دنیا دنیای کاملا متفاوتی هستن. اما یک نکته بسیار مهم که باز بین این دو تا دنیا تفاوت ایجاد میکنه اینه که دنیای علم مطلقا قابل تفسیر نیست. یعنی قوانین علمی رو شما نمیتونید تفسیر بکنید. مثلا F مساویس با M ضرب در A یا V مساویس با I ضرب در A اینجا قابل تفسیر نیست. یعنی شما هیچ جور نمیتونید بیاید این رو تفسیر بکنید، بگید نه اینجا هست V مساویس با I ضرب در A تقسیم بر 2. چنین چیزی نیست. در دنیای علم مطلقاً محاله که مثلا شما برای یک بیماری به یک پزشک مراجعه کنید، اون براتون نسخه بنویسه که هر 6 ساعت یک آمپیسیلین 500 شما اینو مصرف بکنید، بعد از یک مدتی خوب نشید یا اصلا بدتر بشید. خب مراجعه میکنید به پزشک، میگید آقا تو اینجا برای من نسخه نوشتی که هر 6 ساعت یک آمپیسیلین 500 بخور، من خوردم که بدتر شدم که. بعد اون پزشک برگرده بگه که نه، من مقصودم از آمپیسیلین استامینوفن بود، مقصودم از 500 هم 5 بود، مقصودم از 6 ساعت یک بار 6 ماه یک بار بود. مثلا چنین چیزی مفهوم نداره در دنیای علم، مسائل قابل تفسیر نیست. اما در دنیای باورها و اعتقادات، مثلا همین داستان مولوی و مولانا و عرفان و این تشکیلات، خب مولوی شخصیت بسیار بسیار برجسته است، ابعاد بسیار زیبایی در شخصیت مولانا و اشعارش شما میتونید پیدا بکنید. سروده های انسانی بسیار زیبایی داره، سروده های عاشقانه بسیار زیبایی داره، موسیقی کلامش برای پارسی زبانان بی نظیره. اشارت خدمت شما نکات بسیار ظریفی رو در حوادث دنیا میبینه. همین شعری که اول ویدیو براتون خوندم، یا خیلی ضرب و مثلایی که ما به کار میبریم با عمق عجیبی یه سری قضایا رو دیده، همین داستانی که ما تعریف میکنیم که سه نفر با سه زبان مختلف
میخواستن انگور بخرن ولی با زبانهای مختلف بیان میکردن و و و و و داستانه بسیار مختلفی که میبینید چقدر جهان بینی قوی داره، چقدر مسائل با زیبا میبینه سری مسائل. خب ولی انسان مولوی قسمت های زیبا داره، قسمت های نادرست و نازیبا هم داره. خب اولا شخصا به نظر من نبایستی هیچ شخصی رو به ما مطلق خوب یا مطلق بد نباید بدونیم، نباید از جایگاهی که الان هستیم نسبت موقعیت اون در 500 سال 1000 سال پیش قضاوت بکنیم. ببینید یکی از اشکالات بزرگ ما، خطاهای بزرگ ما اینه که ما الان در دوره زندگی میکنیم که الان با تجارب هزاران سال زندگی اجتماعی بشر رو خوندیم و شنیدیم از طریق کتاب و ماهواره و اینترنت و اینها، با انواع اقسام فرهنگ ها نمیدونم تشکیلات در دنیا آشناییم، انواع اقسام چیزهای عجیب و غریب از علم به چشم دیدیم، همین گوشی تلفن همراه، همین تشکیلات اینترنت، عرض خدمت شما درمان بیماری های عجیب و غریب، پرواز نمیدونم به سیارات مختلف، ما انواع اقسام این چیزها رو دیدیم. یعنی در همون ویدیوی قبلی هم گفتم الان حالتی شدیم که یه روزی هرچی که میگفتن میگفتیم مگه میشه باور نمیکردیم، حالا از بس این چیزها رو دیدیم دیگه هرچی هم که به من بگن از این برای بوم مبتلی و باور میکنیم. چرا؟ چون میگه خب آره از علم هر کار بگی برمیاد. حالا ما تو این شرایط حق نداریم که یک چماقی هم برداریم بر سر مولوی یا هر کس دیگه بکوبیم در مثلا 500 سال 700 سال 1000 سال پیش که تو این مسئله را علمی را در ارتباط با مثلا فرض بفرمایید زمین، در ارتباط با نمیدونم هرچی خلقت نمیدونم فلان اشتباه فکر میکرد. خب بشری بوده در اون دور زمانه با اون اطلاعات دیدگاهی داشته، مولانا در یک به هر صورت زمان خصوصی در یک جمعیت محدودی با یک سری اطلاعات محدود مثل ما که الان نبوده. پس نمیشه چماق رو برداشت بر سر مولوی کوبید که آقا چرا حالا مثلا در زمین فلان مسئله علمی اینجوری فکر میکنی. اما میخوام در ارتباط با تفسیر پذیری اینو بگم، خب همین مولانا با همین شخصیت بالا سروده‌ای داره در ارتباط با علم، یعنی نظرش رو درباره علم کاملا صریح گفته، حتما شنیدید بارها این رو، میگه که خردکاری های علم هندسه یا نجوم و طب و فلسفه که تعلق با همین دنیاستش ره به هفتم آسمان بر نیستش، این همه علم بنای آخر است که عماد بود گاو و اشتر است. یا مثلا همین سروده معروف مولانا که پای استدلالیون چوبین بود، پای چوبین سخت بی تمکین بود. خب بنابراین مولانا داره به صراحت دیدگاهش نسبت به علم و منطق و خرد و عرصت خدمت شما این تشکیلات بیان میکنه. در واقع از دیدگاه مولانا همه چیز رو بایستی با دل احساس کرد و ازش آگاه شد، بایست دنبال دل بود. از اون طرف مولانا در خیلی جاها واقعا در اوج آزادگی و انسانیت میسته و سخنان و سرودهای بسیار زیبایی داره. مثلا همون داستان معروف موسی و شبان رو دیگه حتما شنیدید، دید موسی یک شبانی را به راه، موسی داره در بیابون قدم میزنه میبینه که یک چوپانی داره به زبان خودش با خدا صحبت میکنه و خدا رو وصف میکنه و مثلا ارشاد خدمت شما میگه که تو کجایی تا شبم من چاکرت، چارقت دوزم کنم شانه سرت، جامه هایت شویم شپش هایت کشم، شیر پیشت آورم ای محتشم. یعنی داره از دیدگاه خودش در واقع با خدا اینجوری صحبت میکنه که خلاصه تو کجایی، خلاصه من این کارها رو برات بکنم، نمیدونم کفش تو بدوزم، شپش های سر تو نمیدونم جمع بکنم بکنم و از این صحبت ها. موسی خیلی عصبانی و ناراحت میشه که مردک این صحبت ها چی، این دریوری ها چی داری میگی، تو میدونی داری با کی صحبت میکنی؟
و شروع میکنه چیزایی بهش میگه و چوپان به شدت افسرده و ناراحت میشه. بعد مولانا ادامه میده که حالا خطاب میاد از طرف پروردگار به موسی که چرا بنده من رنجوندی؟ داشت با زبان خودش و با دیدگاه خودش با من در دل میکرد، صحبت میکرد، تو چه حقی داشتی اونو برنجونی؟ خب ببینید در این سروده مولانا در اوج آزاداندیشی ایستاده. خب اما حالا شما مثنوی رو باز بکنید، اولین صفحاتش داستان کنیزک و پادشاه رو هم بخونید، ببینید آیا این همین مولویه. خب حالا چه اتفاقی میفته؟ طرفداران مولانا و مولوی و عرشبت عرفان مولانا چی صحبت میکنن؟ اولا همونجوری که دیگه قطعا میدونید عرفان در واقع به این دلیل به وجود اومد در سرزمین ما ایران که در واقع عده‌ای که از سختی‌های بیش از حد مقررات فقهی و خشونتی که درش بود آزرده شده بودند، در این حال نمیتونستن اون رو هم رها بکنن، کنار بگذارن، اومدن اون رو با عرفان در واقع تعدیل کردن. یعنی عشق رو که شما در بحث فقه جاشو خالی میبینید، در مباحث فقهی عشق و دوست داشتن و این تشکیلات رو هم آوردن وارد کردن. بنابراین چیزی ساختن به نام عرفان. یعنی حالا مولانا از طرفی که یک عابد و یک زاهد روحانی هست و از دیدگاه فقهی که تمام مثنویش هم اگه ببینید شما در واقع درگیر مسائل فقهی و مذهبی است، آشنایش با شمس و بحثی که با شمس میکنه، عشقی که نسبت به شمس پیدا میکنه، اینا همه در ارتباط با بحث ها و مسائل مذهبی است. ولی به هر صورت میاد چیکار میکنه؟ عشق رو هم وارد این داستان میکنه و بنابراین در حالی که یک عابد و زاهد روحانی و یک شخصیت روحانی است، سماع هم میکنه، رقص هم، اهل رقص سماع هم هست. خب پس بنابراین عرفان در واقع به این دلیل پایه‌گذاری شد و وارد شد. خب حالا شاید در اون زمان هم به اصطلاح پدیده بدی نبود و شاید کار درستی بوده، به هر صورت اون دیگه بحث من نیست. ولی حالا میخوام بگم طرفداران مولوی، طرفداران عرفان مولوی، آره شما باید صحبت بکنید چه در مورد دیدگاه علمیش که آقا داره راجع به علم و منطق و استدلال اینجوری صحبت میکنه، و یا مثلا داستان کنیزک و پادشاه کجا و مثلا موسی و شبان کجا، این تناقضا داستان چیه، چیکار میکنن؟ تفسیر میکنن. یعنی تمام این داستانا رو مطابق اون چیزی که الان بهش نیاز دارن تفسیر میکنن. بنابراین برمیگرده میگه که مثلا مقصود مولانا از علم هندسه مثلا چنین چیزی بوده، مقصودش این بوده، یا منظور از اون داستان این بوده و منظور از این داستان این بوده. یعنی تفسیر میکنن وقایع رو، چیزی که مطلقا گفتم در دنیای علم جایی نداره. یعنی امکان نداره که شما مسائل علمی رو، چیزای علمی رو بخواید تفسیر بکنید و مطابق روز بگید حالا فعلا F مساوی با M است، حالا در آینده ممکنه F مساوی با M دو باشه، تفسیر پذیر نیست. یا همونجور که گفتم یک پزشکی وقتی نسخه رو می نویسه که 6 ساعتی یک آمپیسترین 500، این یعنی 6 ساعت یک آمپیسترین 500. فردا اگر مشکلی پیش اومد امکان این وجود نداره که برگرده بگه مقصودم از آمپیسیلین استامینوفن بوده، مقصودم از 505 بوده، یا مقصودم از 6 ساعت یکی 6 ماه یکی، قابل تفسیر نیست. یک تفاوت بسیار مهم دیگه هم که بین دنیای علم و دنیای خارج از علم، یعنی دنیای باورها و اعتقادات وجود داره و در یک ویدئوی دیگه و در مباحث قبلی به صورت مشروع تقریبا در ارتباط باش صحبت کرده بودم
و دیگه صحبت زیادتری نمی کنم، داستان معجزه است، یعنی نقض شدن موقت قوانین طبیعت و قوانین دنیا. در دنیای علم همجوری که به صورت مفصل گفتم قبلا توضیح دادم، مطلقاً چیزی به نام معجزه وجود نداره، یعنی اینکه قوانین طبیعت موقتاً به دلیلی نقض بشن. مطلقاً قانون جاذبه نقض شدنی نیست. حالا گفتم اونهایی که خدا باور هستن میگن به اراده خدا چنین مقدر شده که این قوانین نقض نشن، اونهایی هم که خدا باور نیستن میگن به اراده طبیعت. به هر صورت این قوانین قابل نقض شدن نیستند. قانون جاذبه رو نمیشه حتی برای یک ثانیه نقض کرد، مگر اینکه شما وقتی در حال سقوط هستید چتر نجاتی داشته باشید، موشکی داشته باشید، تشکیلاتی داشته باشید، بتونه برخلاف اون نیرو به شما نیرو وارد بکنه، یعنی با استفاده از یک قانون دیگه در طبیعت. ولی قانون رو نمیشه نقض کرد. قانون وی مسیف آیزب در آر که قانون دنیای الکترونیکه مطلقا قابل نقض شدن نیست به هیچ دلیلی، در حالی که در دنیای باورها و اعتقادات اصلا معجزه و اینکه قوانین رو میشه با توصیه با نمیدونم انجام یک سری اعمال یک سری آیین‌ها، سفارش افراد به خصوصی و داستان‌های مختلف میشه نسبت بهش پارتی بازی کرد و موقتا نقضش کرد. چنین چیزی در دنیای ارشاد خدمت شما علم وجود مطلقا وجود نداره. همین امروز من امروز صبح داشتم از طریق تلویزیون ناسا مستقیما تماشا میکردم این اولین عرشبت خدمت شما کسانی که حالا با اون شرکت اسپیس ایکس به عنوان مسافر فضایی وارد ایستگاه بین المللی فضایی شدن. ببینید یک سفینه از اینجا بلند شده داره میره، میخواد متصل بشه با اون سرعت وحشتناکی که داره حرکت میکنه، میخواد متصل بشه به یک سفینه ایستگاه بسیار بزرگتری در حد مثلا یک ورزشگاه بسیار بزرگ که اون بالا اونم داره با اون سرعت وحشتناک دور زمین حرکت میکنه در اون ارتفاع بالا نزدیک فکر میکنم 300-400 کیلومتر. حالا اینها بایستی دقیقاً در یک نقطه با اختلاف میلیمتر، یعنی سر میلیمتر، این دوتا با هم متصل بشن و بتونن فضانوردها از داخل این بیان داخل اون. خب اینجا اگر یکی از این پیچ ها رو نبسته باشن، شل بسته باشن، قوانین رو رعایت نکرده باشن، یه سری چیزها رو رعایت نکرده باشن، اگر همه کارکنای ناسا بیان ارتباط خدمت شما با هر آیین و دین و اعتقادی که دارن ارتباط خدمت شما به دعا مشغول بشن یا به رقص سماع مشغول بشن یا هر کاری که آقا جان ما یادمون رفته این پیچو به اونجا وصل بکنیم و الان این دوتا میخوان به هم وصل بشن، امکان مثلا اتصال ندارن. حالا استثناءن اینجا ارتباط خدمت شما این قانون قوانین فیزیکی در اون نقطه در اون لحظه به خصوص انجام وظیفه ندن، یه لحظه پارتی بازی این کار انجام بشه، انجام نمیشه. تا حالا دنیای علم نشون نداده که چنین اتفاقی افتاده باشه، محاسبه درست نباشه، تشکیلات درست نباشه، اتفاق نمیفته و همه چی منهدم میشه و از بین میره. همینجوری که بارها این اتفاقات افتاده، سفینه‌ای که در هنگام پرواز منهدم میشن یا نمیدونم اتفاقاتی که میفته برای چیه. خب همه کسانی که دستن در کار ساخت این تشکیلات بودن الان تمام با تمام وجود آرزوشون و امیدشون و درخواستشون اینه که این سفینه سالم بلند شه. ممکنه توی شرایطی فرض کنیم میلیاردها آدم دیگه دنیا هم چشمشون به همین داستان باشه، ولی اگر قوانین رعایت نکرده باشیم، اشتباهی کرده باشیم، تشکیلاتی انجام شده باشه، تصمیم اشتباهی بگیریم، مثل مثلا اگه خاطرتون باشه اون داستان چلنجر،
سفینه با همه امکانات، با همه هزینه ها، با همه آرزوها، با همه تشکیلات منهدم میشه میره پی کارش. یعنی قوانین، قوانین فیزیکی، قوانین طبیعت در جهان علم مطلقاً نقض شدنی نیستن به هیچ دلیل و با هیچ پارتی بازی و با هیچ آیین و با هیچ تشکیلاتی. ولی خب این مسئله به هیچ عنوان در دنیای باورها و اعتقادات وجود نداره. شما میدونید خیلی از همین افرادی که به پایکوبی و رقصهای سماع مشغول میشن، یکی از دلایلش مثلا درمان برخی بیماری هاست. خب الان دیگه دست کم این داستان کرونا میشه گفت به همه مردم جهان نشون داد که فقط و فقط و فقط این علم پزشکی و دانش پزشکی است که میتونه در ارتباط با درمان بیماری ها کاری برای بشر انجام بده. خب به هر صورت گفتم این مسئله رو، یعنی داستان نظم نشدن قوانین طبیعت در دنیای علم رو قبلا راجبش مفصل صحبت کردم، دیگه اینجا صحبت نمی کنم. به همین دلیل و دلایلی که توضیح دادم، من وارد تمایلی به وارد شدن به بحث های باوری و مبتنی بر باورها و اعتقادات با پیروان این تشکیلات ندارم، چون در واقع به نظرم میاد که آب در هاون کوبیدن است و راه به جایی نمیبره. از نظر شخص خود من هم تفاوتی نداره که یک شخص، یک انسان در اثر رقص سماع درویشان با این لباس ها و دامنه های کشاد و سفید و چرخان و در این مراسم خاص در اثر این حرکت گریز از مرکز، خون از نواحی از مغز دور بشه و شخص دچار حالات خلسه و توهم بشه، یا در اثر مصرف شراب انگور باشه، یا عرض شود خدمت شما مصرف نمیدونم ماریجوانا یا LSD یا انواع اقسام مواد مخدر و یا هر به هر صورت تشکیلاتی، هر ضرب آهنگی، هر ریتمی، هر عاملی که فتیله مغز و خرد انسان بخواد بکشه پایین و یا خدای نکرده خاموشش بکنه، برای اینکه شخص حقایق اطراف رو نبینه و ازشون فرار بکنه و چشمون روش ببنده، این از نظر من چیز مفید و مثبتی نیست تحت هر اسم و نامی هم که انجام بشه. خیلی وقتا هم پاسخ افرادی که درگیر همین تشکیلات میشن داستان معروف خود مولانا است در مثنوی. مولانا در مثنوی داستانی داره که میگه که یک صوفی شب وارد کاروانسرا میشه، در این کاروانسرا هم عده درویش فقیر زندگی میکردن، هم در بساط نداشتن. این بابا میاد و خریش و تحویل کاروانسرا دار میده و میره تو کاروانسرا. درویش ها خلاصه خوشحال، حالا داستان به دقت یادم نیست که حالا این خر این بابا رو میدوزن میبرن میفروشن یا اینکه خرش رو همونجا میکشن و به هر صورت با گوشتش شامی درست میکنن و جشنی برپا میکنن و آتیشی و رقص سما و خلاصه مشغول میشن. این صاحب خر هم بیخبر از همه جا بهشون ملحق میشه، تا صبح دور این آتیش میچرخن و میخونن و میرقصن. و یکی از شعارهایی هم که میدادن، شعرهایی که میخوندن، همین خر برفت و خر برفت و خر برفت بوده. این هم با اینا خلاصه دور آتیش میچرخید و شادمانه میخونده که خر برفت و خر برفت و خر برفت. فردا صبح میشه میره سراغ کاروانسراداری که میگه خب حالا خر ما رو بریم، میخوایم بریم. میگه کدوم خر؟ یعنی چی؟ داستان چیه؟ میگه ما فکر کنم تو خودت میدونی، تو خودت هم قاطیشون بودی و مشغول شدی و میگفتی خر برفت و خر برفت و خر برفت. این خر تو بود که خلاصه خرج این شام و جشن و پایکوبی شد. حالا خیلی وقتا افرادی هم که در این داستانها میچرخند، شاید حال روزشون همین داستان خود مولانا باشه. به هر صورت این هم
دلیل این که گفتم که نمیخوام وارد این بحث های غیر علمی بشم به دلیل اینکه به جایی نخواهد رسید، چرا؟ چون دنیای علم با دنیای باورها کاملا متفاوته به دلایلی که توضیح دادم. پس به هر صورت میریم سراغ همون دو تا پرسشی که گفتم که دوستان در زمینه های کیهانشناسی مطرح کردن، اونها رو پاسخ میدم. البته این صحبتی هم که حالا نیم ساعتی هم فکر میکنم به درازا کشید در ارتباط با همین داستان عرفان و مولوی و تشکیلات، این هم به هر صورت باز پاسخی بود به پرسش یکی از دوستان در همین ارتباط که نظر شما در مورد عرفان و عرفان مولانا و اون تشکیلات چیست. و به هر صورت آنچه هم که بیان کردم در واقع دیدگاه و نظر من بود نسبت به این داستان. خب پس عرشبت خدمت شما، بریم سراغ دوتا پرسش اصلی بحث علمی خودمون.